سلام دوستان، خوش اومدید به ویدیو دیگه. امروز اومدیم بریم کال آف دیگه. برو بریم با یه دونه دنس از این دنس خوشم میاد. با این دنس بریم، بذاریم تمام بشه بعدم بریم. بچه من وقتی ویدیو میگیرم بازی داخل بازی لگ میشه و به خاطر اینکه لگ داره، ببخشید بازی لگ میشه. الان ممکنه که لگ بگیره، بعضی موقع هم لگ نمیشه، ولی حالا دیگه ببخشید لگ داره دیگه. الان میبینم یه تیکه گندیده نت گندیده. خوش شب امیر نمیدونم چی سایی نمیدونم ولکن. The longer you remain on site, the more you the Ohana Corporation will compensate you for any additional intel you recover. دنسم امضا میزنیم بازی جونم یا جونم یا دردت به جونم شب یلدا آوازم جونم یا جونم بیا دردت به جونم شب یلدا و نانا بیا دردت به جونم. خوابم میاد. بابل برو بریم. خیلی خوابم میاد. با این حال دارم ویدیو میگیرم، پس حتما لایک کن. از بک فینیشرم بهت واسا نه غلط کردی بیشور. فرار میکنه یعنی دوباره رفت بالا. فکر کنم دوباره رفت بالا. چرا اول شخص شد؟ ای دمه منه شما بچه هم که دیدید شمار 3 کیلمو دزدید. بچه لازم من بهش چی بگم. بچه بهش فوش دادم. بهتر بود که شما نشنیدین، حالا بهتره نشنویم. بهش یه فوشی دادم تا اون داره یادش نره. این داشمونه که تو اون بالا نرسیانه بزنی. الان خواهی اینجا منو بزنی. اوه این اسنایپ جای شات کن. بچه ها این اسنایپ من یه اتچمنت دارم ازش، خیلی خوبه. بچه کسایی که اتچمنت همین اسنایپ رو میخوان بیان داخل کامنت رو بگن دیگه. یارو باز بود بدش میکنم. البته اتچمنت هم روش نیومده چون اسنایپ واسه یارو بود. بابا مگه میشه یکی اینجاست. مومنتی زدو اینطوری موومنتی اینطوری میخوام بانه. مگه میشه. خب برمیگردیم به سمت بچه ها. تیرا رو نگاه کنید، همه شانو باید بخوره بهشون. هم بعضی هاتون میاد داخل کامنت ها میگه که اگه درست میزدیم میخورد. بعد چندین شد تازه مردن. به درکن بندازم من برم اتچمنت خودم رو بردارم. نه بمبام بره روشون. بچه اتچمنت خودم روش بمب میندازه. بچه همونطور که در نقشه میبینین یارو کیکارتو برده.
معلوم نی کجا برده حالا. فکر کنم اینجاست. کی کارت هم نی. خودشه. یه دونه این هم میزنی دمشتر بشه. یه دونه اینطوری. بچه بازم فوش دادم بهش. من مایکمو بازی کنم متاسفانه صدا نمیاد. بچه دیگه رفتم سراغ فوشای ناموسی بهش دادم. بریم خب تلپورت شد. بچه چطوری اومد بالا؟ شیطونه میگه فوشو بندازم جلوشونا. آب بیاین تگو بگیرین. آقا چطوری اومد بالا آخه؟ مگه داری؟ نه کلاسش چیز بود، نه اینکه دری داشت، چیزی نداشت که بتونه بیاد. کلاسش هم که جت پک نبود. عجبا عجبا. خوش شب. کلاسش نمونه. بابا چرا پشت نمونه؟ اگرم باشه صداش میاد دیگه خدایی. وای خدا اصلا بگیم یه ساعت دارم میگم بکت داره اونا رو میزنه. خب من الان مگه اینطوری نمیگم که همه رو میزنه. کیفی اینم که اصلا یه دونه باته الکی اینطوری میزنه. شکم بده یعنی من کیرم ها توش کیرم میکنم خدا خسته کوفته ترش هم اینطوری ببازی. عجبا. آقا همین الان لایکو بزن دیگه. لایکو بزن دهنمون رو سرویس کرده. ببینم میتونم بزنم. ای خدا اینو دنس خسته. ای خدا این چه بلایی بود در سر من آمد. دنس خستگی اول نمیزر دنس خستگی بزنم. بچه ها من قبلا برنده تبر پرت کننده شدم و به این رنگو داد. ببین یه جوری پرت میکنه یعنی میخوره به انمی ها ولی اینجا نشد دیگه. نتونستم حرکتم بزنم ولی اگه بخوام بزنم خوشگل میزنم. یعنی اینطوری پرت میکنم بعد بیام فقط اینو میزنم. این که نخورد اینطوری میزنم. نه ولی جدی من تبر پرت کنم. برندش هم شدم داخل مسابقات کالا. برنده شدم چون که چند سالی بازی نکردم نمیتونم بزنم. بچه داریم ما برنده تبر پرت کنیم. منم بریم داخل موومنت
برین داخل بتل. خب از بتل برین بلک مارکت، برین زیر زمین بلک مارکت. اون داخل زیر زمین بلک مارکت یه قسمت داره، یه سری عکسه با آیدی. اون قسمت آیدی من زده، آیدی من زده و شما اگه برین ببینید که نوشته وین عکس، یعنی برنده تبر، یعنی برنده تبر دیگه. وین عکس میشه برنده تبر. من که اگه اینو بزنین، یعنی بزنین اونجا نوشته، میتونین بریم ببینین دروغم چیه. بیا تبر رو حالا چون که چند سال نبودم نمیدونم چند روم فکر کنم دومم نمیدونم، ولی فکر کنم هنوز اولم یا دومم، چون که هیچ کس نتونسته بزنه همچین چیزاییو. یعنی من میپریدم تبر میزدم میخورد به هدش، سر میخوردم تبر میزدم میخورد به دولش. اینطوری بود. اینطوری بود خلاصه. برین اونجا نوشته زده، اصلا برین نگاه کنین دروغم چیه بابا. خب این که تمام کردم. یه ذره دیگه مونده برسیم به اسکین. بعدی کارت. پشم. دقیقا همین اسکین خاکیشو من دارم. دقیقا بچه همینطوریه، فقط خاکیه دیگه، یه جپهیه. خب چی بریم آقا؟ یه دست این چیزا رو بریم. اسمش چی بود؟ وارف آر نه چی، حالا بل کن دیگه. حال میده خلاصه. میریم فرم آقا. حقیقتا باید فرم زیاد بیان. آقا انواع آموزش ها رو من بهتون میدم، مثلا شلاقی، یا اینکه چطوری مثلا بدون اینکه مثلا انمی جلومونه وقتی میخوایم تیرو خشاب بزنیم، یعنی ریلود کنیم گانمونو، چطوری به سریع ترین حالت بزنیم. داخل تنظیمات چیز من بلدم چطوریه، داخل تنظیمات خود بازی میتونیم بریم درستش کنیم بذارین. بر همون میگم که آموزشاشو میگم. یا اینکه مثلا چیکار کنیم که اصلا اسکیت همون رو هوا را بره. اینم بلدم بچه، میتونم کاری کنم که مثلا اسکیت هم میتونی رو هوا باشه. حالا اینکه رو زمینه ولی رو هوا بودنش هم بلدم، چون من دوست ندارم رو هوا باشه، چون یاران میبینن و بهم میگن چیتر. ولی حالا اگه شما خواستین بگین براتون میذارم. و اینکه اگه رو هوا باشه همه بهم میگن چیتر دیگه، یعنی نمیدونم من چیت نمیذارم. نه اگه چیتر بودم نمیمردم اصلا. این چه بلایی بود این دوتا بات کیه؟ دوتا بات انداخته کام باتن. میریم فارم، همه میریم فارم. هر جورت بچه گفتن هر کی جورتش رو داره بیاد فارم ببینم چیکار میکنن. هیچ کس جورتش رو نداره که. سلام بچه ها، خوبید؟ باشه. اسم چیه شما؟
خب بچه هم هرچی پرسید جوابشو دادم. یه نفرم اینجاست. Enemy eliminated. هرچی لازم بوده به یارو گفتم دارم ویدیو میگیرم. گفت باشه. منطق کالاف لوت باکس اونقدری عجیبه. بابا ما گفتیم جرأت ندارن که بابا این نمیدن. بس کردم بهش بچه، بس کردم بهش. نه بس نشده بهش وصل نشد. یکاش بهش وصل میشد. اشکال نداره دیگه. حیفی بهش وصل نشد. الان دوباره میریم فور. من باید انتقام بگیرم. پس چی؟ منو میزنم فکر کرده کیه. دراپام بندازه برم اسنایپ همو بهتون نشون بدم که اون دراپ هم میشه. بچه وسط اینجاست. بابا ایدروب داره میاد. از طریق اونم میتونیم گان بکشیم. یارو داخل فارم بندازه انشالله. همین بغل بندازه. همین بغل یکی بزنه. عالی بابا. دم اکتیویژن گرم. دم اکتیویژن گرم. به به بچه ها دقت کردین دراپ کنار یا 3 تا یا 2 تا میندازه. بچه خطری. بچه خطر رو زدم. یی از این نمیتونیم گام بکشیم. من نمیدونم خودش دراپ گام میندازم. اگه اینجا باید مثل الکاتراز نبود. چاپر اجازه دیم بدید و اینکه همینجا به دیوار بازی میرسم. بابا بزنش دیگه. یارو من اونجا داره مفت میخوره. بازا فنک گرفته دستش. آخه کنکش بزن دیگه. مهم تو بریم. چطوری فهمید من اینجا؟ چیته چی؟ فاز نگیر. برو پایین اول. پشمام. فقط میتونم بگم پشمام. فقط میتونم بگم پشمام. گم شد دیگه. خارتون خالکوچی. اگه من اچ همو داشتم جورت داشتی رو به روی من وایسی کونی میمونم. کشته فرار کرده. آره ترس من چی کارشون کنم. ترسو همینه. اما این یه دونه دورم میکنمش از این طرف به این سو.
117 بابا. شیطونم گونه هزار چرا بکنم چیزشو پاره کنم از اونجا مادرشو پاره کنم. کدوم بیناموسی به من دمیج داد؟ مادر جی مادر جقی. این دیگه داره اصلا خود میکنه. فقط اسنیپ هم میکنه. نمیشه اسنیپ. آقا گارم از یک ساله به گارم چند میدیم؟ خفنه چیه؟ اینم کلاسه؟ تمام. بچه کلاس من رو قشنگ هم پرتش میکنم تمامش میکنم. هم که کیر تو کست مادرش میکنم. آقای لطفا این ویدیو رو به جلو مادرتون نبینید و لطفا به داداشی کوچیک‌تر دیگه حالا بچه ها نشون ندید لطفا تا یوتیوب به ما گیر نده. و اگه یوتیوب به من گیر بده کیرمو بکنم توی اکتیویژن من شما رو دوست دارم. آره بابا شما رو دوست دارم. نمیدونم چرا اونجا انداختم ولی حالا Changing mag, cover me. چرا بیشتر اون نزدیک چرا بنداز من اسنایپرمو بکشم دهن اینا رو سرویس کنم. اوه بابا دراپ کنشو بده. شیرم توت یا حضرت عباس. الو با من گیر کرده. آقا باید چیکار کنیم الان؟ دل سوزن بایسته دلسم نمیزنم. آقا الان چیکار کنم؟ ای خدا الان چیکار کنم گیر کرده. ای خدا آقا چیکار کنم وایسیم تا آخر دیگه. آقا تا یه ویدیو دیگه خدافظ.